سرخط خبرها. We will be suspending all travel from Europe to the United States for the next 30 days. منع ورود اروپایی ها به آمریکا برای جلوگیری از شیوع کرونا. اتحادیه اروپا به تصمیم ترامپ اعتراض کرد. در گذشت 75 نفر دیگر بر اثر کرونا در ایران. بانک مرکزی دست به دامن صندوق بین المللی پول شد. سه کشته در حمله راکتی به مقر نیروهای آمریکایی در عراق. اندکی بعد مواضع هشت شعبی در سوریه بمباران شد. برها به محکمه خواسته شدم، جز بازجویی از چیز دیگری اطلاع ندارم. فیصله ای که به آزادی یک متهم به کفرگویی در افغانستان بعد از 7 سال. سلام، این بخش خبر خوش آمدید. در ایران شمار رسمی مبتلایان به ویروس کرونا به بیش از 10,000 نفر رسیده. به گفته وزارت بهداشت از دیروز 75 نفر دیگر از مبتلایان جان باختند. ایران برای مقابله با آثار اقتصادی شیوع کرونا از صندوق بین المللی پول درخواست 5 میلیارد دلار وام کرده. از طرف دیگر در ایتالیا شیوع کرونا کشور را به مرز تعطیلی کامل کشانده. آمریکا هم برای جلوگیری از گسترش ویروس ورود اروپایی ها را به مدت 1 ماه ممنوع کرده، تصمیمی که اعتراض اتحادیه اروپا را در پی داشته. باران عباسی گزارش می‌دهد. اینجا هم تبریز، خیابان پاسداران. تبریز چند روز مانده به نوروز. خیابان‌ها همچنان شلوغ. شهری که نمایندش شرایط کل کشور را بحرانی خوانده و خواهان قرنطینه‌ای سراسری شده. نه، ما ببینید بازار تا کجا پیش رفته این دست فروش‌ها. و ما هم از ترس از خونه خودمون نمیتونیم بیایم بیرون. مقام های ایران اما همچنان با قرنطینه کردن شهرها مخالفند و در این حال شاکی از مردمی که در خانه نمیمانند. واقعا ضمن گله‌مندی بسیار شدید از اینکه هم نفس همکارای ما رو گرفتن، هم خودشون رو به زحمت انداختن. چقدر باید این حرف رو به مردم زد؟ متاسفانه در یک چنین شرایط سخت مردم همراهی کافی نمیکنند. متاسفانه در مراکز خرید قلقله است. استان گیلان یکی از مقصدهای اصلی مسافران و استانداری که میگوید جای امنی باقی نمانده. در همه شهرستانهای استان گیلان به نوعی ما مبتلایانی داریم که از غرب تا شرق استان و مرکز استان گیلان هستند. به همین خاطر من میخوام به صراحت به همه هموطنان عزیزمون بگم که همه جای استان گیلان آلوده است جز منازل مردم عزیزمون. امروز وزارت بهداشت تازه ترین آمار رسمی شیوع کرونا را اعلام کرد. در 24 ساعت گذشته بیش از 1,000 نفر مبتلا شناسایی شده و 75 نفر دیگر جان خود را از دست دادند. در کل شمار رسمی مبتلایان به بیش از 10,000 نفر و جان باختگان به 429 نفر رسیده. بیش از 3,000 نفر هم بهبود یافتند. هرچند که محدودیتی بر کسب و کارها اعمال نشده، کرونا نفس‌های اقتصاد بیمار ایران را کندتر کرده، تا جایی که بانک مرکزی خواهان کمک صندوق بین‌المللی پول شده. بازار رکود کامله، صفر شده، اصلا هیچ خبری نیستش. کارامونو دارم برمیگردونم و یک سوم فروش پارسال هم نداریم. تصویری کاملا متفاوت با ایران در ایتالیا، کانون کرونا در اروپا. خیابان‌های مرکز روم که معمولاً مملو از گردشگر است، امروز در سکوتی کم سابقه. بیش از 12,000 مبتلا و 800 جان باخته از کرونا باعث سخت‌تر شدن قوانین منع رفت و آمد شده. قوانینی که سراسر کشور را به مرز تعطیلی کامل کشانده. به جز مراکز خدمات ضروری مثل سوپرمارکت‌ها و داروخانه‌ها. چند روز پیش از همه شما خواستم روال عادی زندگیتان را عوض کنید تا جایی که می توانید در خانه بمانید و تنها در مواقع به شدت ضروری از خانه خارج شوید. حالا وقت آن رسیده که قدم بعدی را برداریم. همه فروشگاه‌ها، میخانه‌ها، رستوران‌ها تعطیل می‌شوند و تنها تحویل کالا به در خانه‌ها امکان پذیر خواهد بود. این اقدامات اما از نظر رئیس جمهوری آمریکا کافی نیست. دونالد ترامپ ناراضی از گسترش سریع کرونا در اروپا، سفر غیر آمریکایی‌ها از 26 کشور اروپایی به ایالات متحده را ممنوع کرده.
After consulting with our top government health professionals, بعد از مشورت با متخصصان ارشد بهداشت و درمان تصمیم گرفتم چند اقدام جدی ولی ضروری را برای حفظ سلامت آمریکایی‌ها انجام دهم. برای جلوگیری از ورود موارد جدید بیماری به مرزهایمان، همه سفرها از اروپا به آمریکا برای 30 روز متوقف خواهد شد. کاخ سفید میگوید این ممنوعیت تنها برای افراد است، نه کالاها، و شامل بریتانیا هم نمی‌شود. آن سوی اقیانوس آرام، تام هنگس، بازیگر معروف آمریکایی و همسرش تازه‌ترین مبتلایان به کرونا. در استرالیا، جایی که او مشغول ضبط فیلمی درباره الویس پرسلی بوده. میتونم تایید کنم که فیلمبرداری فیلم الویس پرسلی به تعویق افتاده. تام هنگس بازیگر اصلی در بیمارستان و 14 روز در قرنطینه میمونه. اما چین، جایی که ویروس اولین بار دیده شد، به نظر میرسد سخت‌ترین دوره بیماری را پشت سر گذاشته. سرعت ابتلا پایین آمده و در 24 ساعت گذشته تنها 15 مورد جدید تایید شده. همه نشانه ها حاکی از اینه که چین از نقطه اوج شیوع این بیماری عبور کرده و روند ابتلا کند شده. درمان بیماران اولویت اصلی ما خواهد بود و در کنترل این بیماری از هیچ تلاشی فروگذار نمی کنیم. سرعت انتقال ویروس اما در کشورهای دیگر از جمله ایران همچنان بالاست. خواننده و نوازنده پیانو، بعضی در قرنطینه خانگی، بسیاری از رزروی هایی که داشتم برای اجرا رو از دست دادم. با این وضعیت دیگران همچنان فکر خرید و مقام هایی که اصرار و هشدار را بر اعمال قرنطینه یا دست کم محدودیت شدید رفت و آمد ترجیح میدهند. نه بهداشت، نه پلیس، نه شهرداری، هیچ کدوم پاسخگو نیستند. باران عباسی، بی بی سی. شهرداری کلا ما رو خوش میده. خشایار جنیدی خبرنگارمون در واشنگتن با ما. همونطور که گفتیم آمریکا محدود کرده سفر اروپایی ها از 26 کشور رو. خشایار، آقای ترامپ در چطور از این تصمیم خودش صحبت کرد؟ آقای ترامپ شب گذشته در یک سخنرانی تلویزیونی گفت اتحادیه اروپا در مقابله با همه‌گیری ویروس کرونا موفق نبوده و شکست خورده و گفت که حفظ اولویت سلامت مردم آمریکا اولویت اول او هست و به همین علت خبر از منع سفر اروپایی ها از اروپا به آمریکا طی یک ماه آینده داد و گفت که این منع سفر شامل بریتانیا نخواهد شد. منتها اطلاعات تکمیلی که وزارتخانه های آمریکا منتشر کردن این طور نشون میده که این منع سفر شامل غیر آمریکایی هایی هست که در پنجره زمانی 14 روزه قبل از سفر به آمریکا در یکی از کشورهای حوزه شنگن حضور داشتند. 26 کشور در اروپای غربی رو شامل میشه عمدتاً و این شامل بریتانیا و ایرلند نمیشه و همینطور کشورهای عضو اتحادیه اروپا که عضو پیمان شنگن نیستند و دیگر کشورهای اروپای شرقی. بنابراین شامل 26 کشور هست و شهروندان آمریکایی و همینطور دارندگان اقامت آمریکا گرین کارت رو شامل نمیشه. این اقدام آقای ترامپ با واکنش تند اتحادیه اروپا همراه شد که در بیانیه‌ای گفتن که ویروس کرونا یک مشکل جهانی هست و اون رو نباید به یک قاره محدود دونست و به جای اقدامات یک جانبه باید دست به همکاری زد برای مقابله با اون. و اروپایی‌ها همچنین گفتن که آقای ترامپ قبل از اعلام این تصمیم خودش با طرف‌های اروپایی مشورت نکرده و به اونها اطلاع نداده. به هر حال این تصمیم آقای ترامپ شب گذشته با یک مقدار سردرگمی و نگرانی بین مسافران و شرکت‌های هواپیمایی همراه بود، به خصوص که شرکت‌های هواپیمایی از قبلش اطلاع نداشتن و این باعث شد که نتونن اطلاعات درست رو در اختیار مسافران قرار بدن. از سوی دیگر یکی از تبعات اون رو امروز در بورس نیویورک شاهد هستیم که شاخص داو جونز در ابتدای فعالیت‌های امروز صبح در بازار نیویورک بیشتر از 7% سقوط داشته و این سقوط شدید باعث شد که در یک مورد برای چند دقیقه معاملات در این بورس متوقف بشه. متشکرم از تو خشایار جنیدی در واشنگتن.
دکتر مازیار صدری، پزشک از لندن، با ما هستن تا وضعیت کرونا در ایران رو با هم در موردش صحبت کنیم. آقای دکتر، یک موضوعی که در ایران مطرح شده، یک سری از پزشکان در شهرهای بیرون از تهران گفتند که ما میتونیم الان مریض ها رو با توجه به اینکه علائم بالینی اونها حالا با کیس های مختلف مشخص است، میتونیم از طریق سی تی اسکن این رو بفهمیم. آیا چنین چیزی عملی است؟ با سلام خدمت شما و بینندگان عزیز. بله، بر اساس مقاله‌ای که در ژورنال معتبر رادیولوژی در 26 فوریه چاپ شد، اونها یک سری آماری از 1014 تا مریض رو که در شهر ووهان چین بستری بودند رو ارائه دادن و خیلی جالب بود که از این 1014 تا 601 نفر از اونها، یعنی حدود 59% تست PCR که تست رایج هست رو مثبت داشتن، در حالی که 888 تا، یعنی حدود 88% اونها یافته هایی داشتن در سی تی اسکن که میتونست نشانگر ویروس کرونا باشه. در همین حال این مقاله به این نتیجه رسید که حساسیت چیزیست که ما به قول معروف در اطلاعات پزشکی میگیم وقتی یک تست حساسیت داره، یعنی این که میتونه مواردی رو که از بیماری که وجود داره رو شناسایی بکنه و به طور کاذب اونها رو رد نکنه. حساسیت سی تی اسکن رو اونها حدود 97% در این مقاله گزارش کردن در مقابل حساسیت 71% برای تست PCR. این چقدر کمک میکنه به استفاده درست از منابعی که الان وجود داره و محدود در ایران؟ من فکر میکنم خیلی کمک زیادی بکنه، چون صحبتهایی بود در موردی که کیت های آزمایشی در ایران به اندازه کافی تعداد کافی وجود نداره، ولی مستظر هستید که سی تی اسکن در تمام مرکز درمانی کوچیک وجود داره و با توجه به اینکه سی تی اسکن های خصوصی هم در ایران به کرات وجود دارن، کاری که میشه کرد در این مورد این هستش که میشود ما به این ترتیب کاری که انجام بدیم این هستش که یکی از این مراکز خصوصی یا جاهایی که جدا از بیمارستان ها هستن اختصاص بدیم برای قربالگری، بدون این که خطری برای بیمارستان ها بیافرینیم با اجتماع بیماران مشکوک به کرونا. متشکرم از شما دکتر مازیار صدری، پزشک از لندن. ماما رجا اسدی همکارم اینجا در استودیو با ماست تا واکنش ها به اخبار در شبکه های اجتماعی رو به ما بگه. رجا، اتفاقی که از دیروز تا حالا افتاده اینه که چند تصویر و چند عکس در چند روز گذشته داره دست به دست میشه که سپاه و بسیج رو نشون میده که هماهنگ دارن یه کارهای اقداماتی میکنن در مقابله با کرونا. حالا کاربران دارن انتقاد میکنن، بیشتر کاربران دارن انتقاد میکنن که سپاه و بسیج از این فرصت درد و رنج و سختی هایی که مردم دارن میکشن استفاده کرده برای کارهای تبلیغاتی به نفع خودش و این اقدامات سپاه و بسیج رو خیلی به عنوان یک پروپاگاندا میبینن. مثلا در یکی از تصاویری که دست به دست میشه میبینیم که یک برچسب کنار یک مثلا زنگ آیفون یا شماره آسانسور چسبوندن که روش نوشته شده این مکان ضد عفونی شده و کاربران میگن یعنی چی ضد عفونی شده؟ ضد عفونی بیشتر از چند دقیقه که دوام نمیاره، برای اینکه ممکنه یک نفر دیگه بیاد انگشتشو بذاره اونجا و آلوده باشه و اثر ضد عفونی از بین بره. بنابراین این کار سپاه نه تنها کار مؤثریه زدن برچسب و اطلاعات غلط هم داره میده و کسی فکر میکنه او پس اینجا تمیز دستمو میزنم بهش، یعنی داره اطلاعات نادرست هم به مردم میده. یا مثلا تصویر دیگه ای که بارها منتشر شده نشون میده یه خانوم که گفته میشه متعلق به بسیجن روی پله برقی مترو یک دارن ضد عفونی میکنن و ایستادن روی پله. کاربران میگن این ضد عفونی فقط همون نقطه‌ای که ایستادن رو داره ضد عفونی میکنه، برای اینکه از روی پله خودشون حرکت نمیکنن و این فقط یک عکس تبلیغاتیه. یا ویدیوهای منتشر شده که یک کاروان موتورسوار بسیج رو میبینیم با لباس ایمنی بیمارستان با ماسک همینجوری دارن حرکت میکنن که بیشتر شبیه آدم رو یاد تصاویری میندازه که مربوط به سرکوب اعتراضاته و میگن ما داریم میریم سمپاشی میکنیم. برای همین
دوباره خیلی ها انتقاد کردن که این حرکت ها فقط انتقادیه و هیچ تأثیر مثبتی نداره و بیشتر رعب و وحشت ایجاد میکنه. به خاطر همین اگر هم کارهای مثبت و تأثیرگذاری انجام داده باشن این نهادها، بیشتر این کارهاشون به چشم میاد. تصاویری هم میبینیم که دارن فضای عمومی سطح شهر رو ضد عفونی میکنن، مواد ضد عفونی کننده میبینن، ولی مثلا در کنارش دوباره ویدیوی دیگه ای میبینیم که یک مخزن گذاشتن مثلا تو خیابون توی محله و روش نوشتن ژل ضد عفونی کننده ای دست و مردم صف کشیدن که بیان از این ژل بگیرن. انتقاد میشه که همین کارشون باعث میشه که ازدحام جمعیت بشه و باعث گسترش ویروس کرونا میشه. میشه این کارها رو موثرتر انجام داد اگر هدف پروپاگاندا و تبلیغات نباشه. متشکرم از دور جسد اینجا در استودیو. نگاهی دوباره بندازیم به مهمترین عناوین خبری این برنامه. رئیس جمهوری آمریکا برای جلوگیری از گسترش کرونا ورود اروپایی‌ها به ایالات متحده را تا یک ماه ممنوع کرد. در پی حمله راکتی مرگبار به یک مقر نظامیان آمریکا در عراق، مواضع هشت شعبی در مرز سوریه بمباران شد. در ادامه برنامه، کرونا مشعل المپیک را کم فروخت کرد. به گزارش مؤسسه ناظر بر حقوق بشر سوریه، 26 نفر از شبه نظامیان هشت شعبی عراق دیشب در حمله هوایی در منطقه بوکمال در مرز سوریه کشته شدند. این حمله ساعتی بعد از اصابت چندین راکت به پایگاه نظامی تاجی در شمال بغداد رخ داد، حمله‌ای که بر اثر آن 3 آمریکایی و بریتانیایی جان باختند. هنوز کسی مسئولیت هیچ کدام از این دو حمله را به عهده نگرفته. شیدا هوشمندی گزارش می‌دهد. حمله به نیروهای هشت شعبی در خاک سوریه در نزدیکی مرز عراق. حمله‌ای که احتمال دارد تلافی کشته شدن چند آمریکایی و بریتانیایی در پی اصابت 18 موشک کاتیوشا به یک پایگاه نظامی در عراق باشد. اینجا در شمال بغداد. در پایگاه تاجی. تاجی متعلق به ارتش عراق است، اما در اوج تاختن داعش در خاک عراق میزبان نیروهای ائتلاف بین‌المللی بود. هنوز شمار زیادی از نظامیان آمریکایی و اروپایی در آن مستقرند. ارتش آمریکا در اطلاعیه‌ای کشته شدن 3 نفر از نیروهای ائتلاف ضد داعش را تایید کرد. در این اطلاعیه آمده که 12 نفر هم زخمی شدند. ارتش آمریکا میگوید ارتش عراق یک وسیله نقلیه مجهز به پرتاب راکت را در چند کیلومتری تاجی پیدا کرده. این هم عکس‌هایی که از این وانت منتشر شده با راکت‌های کاتیوشا در آن در رشیدیه بغداد. هنوز مشخص نیست چه گروهی مسئول این حمله است، اما ظن بسیاری به نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی است، به ویژه هشت شعبی. ایران هنوز واکنشی نشان نداده. امریکا در واکنش به حمله به پایگاه تاجی میگوید که کشته شدن اتباعش را تحمل نخواهد کرد. حمله امروز به پایگاه نظامی تاجی تحمل نخواهد شد. دامینیک را با من توافق داریم، آن کسانی که مسئول این حملات هستند باید پاسخگوی اقدام خود باشند. نخست وزیر بریتانیا هم از این حملات انتقاد کرد. بوریس جانسون میگوید بریتانیا و دیگر اعضای ائتلاف بین المللی در مورد حمله تحقیق می کنند. رئیس جمهوری و رئیس پارلمان عراق هم این حمله را محکوم کرده و آن را مصداق تعدی به امنیت عراق خواندند. راکت باران پایگاه تاجی سنگین ترین حمله علیه نیروهای آمریکایی در عراق طی 2 ماه اخیر است. پیش از آن حمله مهم دیگر، حمله ایران به پایگاه عین الاسد، محل استقرار نیروهای آمریکایی در عراق، به تلافی کشته شدن قاسم سلیمانی، فرمانده وقت نیروی قدس سپاه پاسداران بود. رسانه‌های آمریکایی در کنار گزارش این خبر مطرح می‌کنند که علی شمخانی، دبیر شورای عالی امنیت ملی ایران، در روزهای گذشته به عراق سفر کرده بود. همزمان کنگره امریکا طرحی تصویب کرده که اختیارات دانالد ترامپ رئیس جمهوری را برای عملیات نظامی علیه ایران محدود می کند. با این حال آقای ترامپ گفته که این مصوبه را وتو خواهد کرد. دولت امریکا می گوید شبه نظامیان وابسته به جمهوری اسلامی ایران در 1 سال گذشته 13 بار به پایگاه های استقرار نظامیان امریکایی در عراق حمله کردند. شیدا هوشمندی، BBC.
گفتگوی داشتم با علی صدرزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه و از او پرسیدم شبه نظامیان هشت شعبی عراق که زمانی تحت فرمان قاسم سلیمانی بودند حالا چقدر از ایران حرف شنوی دارند و آمریکا تا چه اندازه ایران رو در حملات اخیر مسئول میدونه. ما گروه قاطبیون داریم، گروه زینبیون داریم، گروه نجبا داریم، گروه کتائب حزب الله داریم. تعداد هشت شعبی ها بسیار بسیار وسیع هست، بنابراین همه اینها هم تحت فرمان ایران اینا نیستند، به خصوص نبود آقای سلیمانی که واقعا موفق شده بود اون موقع یک اتحادی بین همه اینها وجود بیاره، اینم تاثیر میذاره در پراکندگیش. به هر حال میخواستم بگم که در این بحری که ما در این روزهایی که ما زندگی میکنیم ایران نیازی به افزایش تنش با آمریکا نداره. آمریکایی‌ها هم ظاهراً نیاز به افراشتنش. خب آیا آمریکایی‌ها این تلاش ایران رو متوجه میشن؟ چون به هر حال می‌بینیم که امروز آمریکا میگه تلافی خواهد کرد. بله، آمریکا گفته ما تلافی می‌کنیم، آمریکا همیشه گفته ما تلافی می‌کنیم، ولی جالب این است که تا به حال نام ایران رو نبردن. گفتن اونهایی که به هر حال پشت این داستان‌ها هستن، همونطور که شما نقل کردید در گزارشتون، آقای بوریس جانسون هم گفته ما تحقیق می‌کنیم در این زمینه. از بردن نام ایران فعلا جلوگیری میکنن، چون میدونن که نه ایران میتواند نه میخواهد در این بحری زمانی با آمریکا وارد یک مناقشه بزرگ بشه. و همونطور که گفتم رفتن آقای شمخانی به عراق به خاطر پایین آوردن سطح تنش‌ها بوده. اینکه این چه کسانی در گروه هشت شعبی بنا به سیاست‌های خودشون با آمریکا مبارزه میکنن و اینکه مسئله دیگه است، این از ناشی از سردرگمی است که در صحنه سیاسی عراق. گفتگویی بود با علی صدرزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه. برنامه رو با چند خبر کوتاه پی می‌گیریم. یک مقام سازمان هوایی کشور میگوید جبه سیاه هواپیمای مسافربری اوکراین که با موشک سپاه پاسداران سرنگون شد در اوکراین بازخوانی می‌شود. حسن رضایی فر مدیر کل بررسی سوانح سازمان هواپیمایی گفته این به معنای تحویل جبهه سیاه به اوکراین نیست، بلکه این نهاد ایرانی با استفاده از لابراتوارهای اوکراین اطلاعات جبهه سیاه را پیاده و بعد این اطلاعات را در ایران تجزیه و تحلیل می‌کند. آقای رضایی فر گفته نمایندگان سایر کشورها این فرایند را مشاهده خواهند کرد. دیروز نماینده ایران در سازمان بین‌المللی هوانوردی گفته بود ایران جبهه سیاه را برای بررسی به اوکراین می‌فرستد و نمایندگان کشورهای مرتبط می‌توانند در این کار مشارکت کنند. کنگره آمریکا با تصویب طرح اختیارات رئیس جمهوری این کشور برای عملیات نظامی علیه ایران را محدود کرد. سنای آمریکا هم پیشتر این طرح را تصویب کرده بود. بر اساس این مصوبه دونالد ترامپ باید پیش از هر گونه اقدام نظامی علیه ایران از کنگره اجازه بگیرد. آقای ترامپ گفته تصمیم کنگره را به تو خواهد کرد. ریاست جمهوری افغانستان مراسم سالگرد عبدالعلی مزاری رهبر پیشین حزب وحدت اسلامی را برای جلوگیری از شیوع ویروس کرونا لغو کرد. این مراسم قرار بود امروز در ارگ ریاست جمهوری در کابل برگزار شود. ارگ در اعلامیه گفته این تصمیم پس از هشدار سازمان بهداشت جهانی و توصیه وزارت صحت افغانستان اتخاذ شده. بعضی از افرادی که هاروی واینستین تهیه کننده سابق هالیوود را به بازار جنسی متهم کردند از حکم 23 سال زندان که برای او صادر شده استقبال کردند. میرا سوروینو هنرپیشه است و در واکنش به این حکم گفته از فرط قدرشناسی اشک ریخته. دادگاهی در نیویورک آقای واینستین را در چند مورد اتهام تجاوز آزار جنسی مجرم شناخته. در همین حال وکیل او گفته این حکم مسخره است. محمد زمان احمدی زندانی افغان که به کفرگویی متهم شده بود بعد از 7 سال حبس آزاد شد. دادگاه عالی افغانستان او را به خاطر نوشتن مقاله‌ای که هرگز منتشر نشد به 20 سال زندان محکوم کرده بود. آقای احمدی میگوید محکومیتش به خاطر جرمی که ثابت نشده بی‌عدالتی است و او باید بیگناه شناخته میشد. نسرین نوا از او درباره روند دادگاهی شدنش پرسید. به نسبت نبود کدام ماده در قوانین نافذه کشور لوی سرانوالی صرفاً به عنوان بابی تعذیر مدتی را برایم در نظر گرفت که بارها به محکمه خواسته شدم، جز بازجویی از چیز دیگری اطلاع ندارم. فیصله ای که به تاریخ 30 یهود صورت پذیرفته در غیابم بوده. پس از رسانه‌ای شدن موضوع اقدام جدی صورت گرفته. محکمه ابتدای حبس سپری شده را به حال ما کافی دانسته و رهایی من اصرار حکم کردن.
فکر کنم غیر عادلانه است و دلیل این که جرم ما مشخص نشده و تحقق نیافته. یعنی در تمام مدت 7 سال به شما نگفتن که جرمتان چی بود؟ توهین به مقدسات میگفتن. البته چنین چیزی من اصلا ندارم که ما به مقدسات توهین کرده باشیم. آیا در زندان با کسی مواجه شدین که با جرم مشابهی زندانی شده باشد؟ نه، چنین کسی را به جز از من کسی نبود. مردم بارها به خاطر آزادی شما کمپاین هایی راه اندازی کردن. نگاه مردم را نسبت به خودتان چطور میبینید؟ آیا نگران برچسبی هستین که به شما زده شده یا برعکس فکر میکنید مردم طرفدار شما هستن؟ خود شما به خود شما معلوم است در افغانستان یک جامعه سنتی است. من از سوی در بلاک دوم از سوی شخصی به اسم احمدشاه قندهاری، یکی از فرمانده های گروه طالبان و برادرای ناراضی جناب کرزی صاحب، مورد حمله قرار گرفتم و ضرب و شتم نیز گردیدم به اتهام عیسویت. اگر موضوع ما نکوهش از تخریب پیکره بود. وقتی به گذشته به 7 سالی که از دست رفت نگاه میکنین چیزی پیدا میکنین؟ در طول مدت قریب به 8 سال تحمل کیفر در زندان قابل بازگشت نیست. اشتباه عجیب و غریبی نهادهای عدلی و قضایی در صدور حکم غیر عادلانه علیه حقیر سوالات فراوان خلق میکنند. در این مدت چه بر سر خانواده تان آمد؟ چه تأثیراتی روی خودتان گذاشت؟ متحمل سخت‌ترین شرایط گردیدم. ولی یک مدت خاصی از طریق نامنگاری، تحریر و تحقیر عرایض محبوسین امرار معاش مینمودم. پس انداد ناچیز او را برای قلم و کاغذ میژگانجان به خانه میفرستادم. در طول مدت قریب به 8 سال دیگه 2 بار قادر به دیدن آنها شدم. بس بار سوم در خانه. چرا فقط 2 بار؟ به بیشتر حقتان نبود؟ به علت بی بزاعت بودن فامیلم و کاملا مستحصیل بودن. گفتگوی نسرین نوا بود با محمد زمان احمدی، زندانی افغان که بعد از 7 سال به اتهام کفگویی از زندان آزاد شد. به پایان این بخش خبر می‌رسیم. ممنون که بیننده تلویزیون فارسی بی بی سی هستید.